جوانهای عراقی با فتوای مرجعیت معظم عراق توانستند سینه سپر کنند، این توطئه رو خنثی کنند. این کار کمی نبود، کار کوچکی نبود. جوانهای عراقی در این قضایای چند سال اخیر نشان دادند که این قدرت را دارند که از ملتشون و از کشورشون در مقابل توطئه‌های جهانی محافظت کنند. این خیلی با ارزش. جوانهای عراقی توانستند بزرگترین توطئه داخلی را که می توانست به جنگ داخلی منتهی بشه در عراق از بین ببرند و نابود کنند. توطئه داعش و تکفیری ها توطئه کوچکی نبود. پولها خرج کرده بودند، برنامه ها ریخته بودند برای اینکه عراق رو یک کشور اصلی عربی و اسلامی است تبدیل کنند به میدان جنگ داخلی، شیعه و سنی رو به جان هم بیاندازند. جوانهای عراقی با فتوای مرجعیت معظم عراق توانستند سینه سپر کنند، این توطئه رو خنثی کنند. این کار کمی نبود، کار کوچکی نبود.